درود به همه. مرسی که ما رو حمایت میکنید. لایکاتون به ما انرژی میده و کامنتاتون باعث میشه تا هدف و مسیر ما مشخص‌تر بشه. تا به الان تلاش ما بر این بوده که بتونیم به درستی در مسیر انتخاب نرم افزار شما رو راهنمایی کنیم. در کل هر دوی اونها قدرتمندن و قابلیت‌های کارآمدی دارن. این به شما بستگی داره که با محیط کاری کدوم یکی ارتباط برقرار کنید و نحوه عملکرد کدوم یکی رو بپسندید. البته به سیستم عاملتون هم بستگی داره. گفته بودیم که فاینال کات فقط روی مک نصب میشه، اما پریمیر هم روی ویندوز و هم روی مک قابل نصبه. در طول 16 درس گذشته این دو نرم افزار رو با هم دیگه مقایسه کردیم و تفاوت‌های اساسی اونها رو دیدیم و به این دلیل که از درس بعدی نحوه عملکرد این دو مشابه همدیگه میشه، تصمیم گرفتیم اونها رو در دو پلیلیست مجزا آموزش بدیم. اینجوری دیگه نیازی نیست کسایی که به پریمیر علاقه‌مند هستن بخش فاینال کات رو هم ببینن. البته که در طول 16 درس مقایسه گذشته هم در داخل دیسکریپشن هر ویدیوی آموزشی بخش مربوط به هر نرم افزار به دقت زمانبندی و مشخص شده و به راحتی میتونید برای دیدن بخش‌های مورد نظر روی توضیحات، تایتل یا زمانبندی اون کلیک کنید. برای دیدن تمام ویدیو هم میتونید به بخش پلیلیست برید و روی ویو فول پلیلیست کلیک کنید. نحوه آپلود ویدیوها از این به بعد به این صورت خواهد بود: شنبه ها ویدیوهای مخصوص فاینال کات آپلود میشه و سه شنبه ها مختص پریمیر. بریم یه توضیح کلی راجع به بخش‌های باقی مونده این دو نرم افزار بدیم و از جلسه بعد درس 17 رو در دو پلیلیست مجزا شروع کنیم. تا اینجا مراحل اولیه و شروع به کار رو آموزش دادیم. یعنی الان دیگه باید بتونید پروژه بسازید، مدیاها رو دسته‌بندی، انتخاب و وارد تایملاین کنید و با استفاده از ابزارهای موجود تدوین اولیه رو شروع کنید. گفتیم که تفاوت اساسی فاینال کات با پریمیر در نحوه کارکرد لایبراری، ایونت ها، ماجیک یا مگنتینگ بودن تایملاین. البته میتونید تا حدودی تایملاین رو شبیه به پریمیر دسته‌بندی کنید که در درس مختص خودش آموزش میدیم. در ادامه درس قبلی نحوه نمایش یا سورت کلیپ ها رو در درس 17 آموزش میدیم و یاد میگیریم چجوری کیورد اضافه کنیم و اینکه سرچ یا پیدا کردن کلیپ ها به چه صورت و دیگر ابزارها داخل تایملاین چه کارایی دارن. گزینه‌های داخل ایندکس رو بررسی میکنیم و نحوه عملکرد اونها رو آموزش میدیم. در این بخش یاد میگیریم اسکیمینگ صدا یا تصویر چه کمکی به ما میکنن و با سولو کردن یا تغییر نحوه نمایش کلیپ ها چجوری میتونیم تمرکز بیشتری روی تایملاین داشته باشیم. افکت یا ترانزیشن ها رو چجوری روی کلیپ ها اعمال کنیم و در پنجره ویو یا اینسپکتور اونها رو تغییر بدیم. کار با کپشن، تایتل ها و تایپ سه‌بعدی رو یاد میگیریم. بخش بعدی کار روی صدا و نحوه عملکرد فیلترهای صوتی خواهد بود و بعد اون بحث اصلاح رنگ و نور تصاویر و کار با فیلتر کروماکی یا دیگر فیلترهای کارآمد و تنظیمات مختلف اونها رو داریم و در نهایت انتقال پروژه به دیگر نرم افزارها و خروجی نهایی. در ادامه آموزش ها قراره با هم دیگه روی پروژه از ابتدا تا انتها کار کنیم. مثلا یه پروژه رو 0 تا 100 با هم دیگه تدوین میکنیم و خروجی میگیریم. بریم سراغ پریمیر. این آخرین باریه که این جمله رو میگم و از جلسه بعد هر کی میره سراغ پلیلیست خودش. مشابه فاینال کات تا به الان مراحل وارد کردن مدیاها به نرم افزار، دسته‌بندی، مرور، انتخاب و انجام تدوین اولیه با استفاده از ابزارهای موجود رو یاد گرفتیم. در درس بعد ادامه بحث شیوه نمایش کلیپ ها در پنجره پروژه و نحوه چیدمان یا سورت اونها رو خواهیم داشت. کار با دیگر ابزارهای تدوین مثل ریت، ریزر، پن و غیره رو یاد میگیریم و میریم سراغ بخش تایتل و کپشن ها که به طور مفصل اونها رو آموزش میدیم. یاد میگیریم این آیکون ها به چه کارمون میاد و چجوری یک لاین رو سولو یا غیر فعال کنیم. تاگل سینک چه کارایی داره و چه کمکی به ما میکنه تا تمرکز بیشتری روی تایملاین داشته باشیم. اعمال افکت یا ترانزیشن ها و تنظیم و تغییرات اونها در پنجره افکت کنترل به چه صورت خواهد بود و بعد میریم سراغ کار روی صدا و به طور کلی اعمال فیلترهای کارآمد صوتی و نحوه کار کردن با اونها رو یاد میگیریم. بخش اصلاح رنگ و نور تصاویر، فیلتر کروماکی، کار با دیگر فیلترها و جزئیات اونها رو قدم به قدم با هم جلو میریم که در آخر ختم میشه به انتقال پروژه به دیگر نرم افزارها مثل
داوینچی، افتر افکت و نیون 2 و غیره. و در انتها هم گرفتن خروجی نهایی. در ادامه مسیر آموزش تجربیاتی که در پروژه‌های سینمایی، سریال، فیلم کوتاه یا مستند داشتم باهاتون به اشتراک میذارم تا جدا از بحث آموزش براتون راهگشا باشه. امیدوارم که تا به الان نرم افزار خودتون رو انتخاب کرده باشین و از جلسه بعد در پلیلیست مختص خودتون آموزش‌های ما رو دنبال کنید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. لطفاً برامون کامنت بذارین. مشتاقم نظراتتون رو در مورد آموزش‌ها بدونم. اگر ویدیوی ما براتون کارآمد بود، اونها رو با دوستاتون به اشتراک بذارید و برای اطلاع از ویدیو جدید زنگوله رو بزنید.